با سه تا از بازیگرای فیلم مردن در آب مطهر میخواییم یه گفتگوی یه خود راحتی داشته باشیم. سرکار خانم ندا جبرائیلی، علی شادمان و متین حیدرینیا. خیلی خوش آمدید این وقت شب بعد از نمایش فیلمتون. یه سلام علیکی داشته باشید تا شروع کنیم. کجا باید سلام کنیم؟ من هم سلام میکنم و خیلی خوشحالم که پیش شما. لطف دارید. علی جان سلام عرض میکنم خدمت همه کسانی که دارم وقت میذارم برنامه رو میبینم و خدمت شما هستم. واسه افتخارم سلام عرض میکنم خدمت همگی. خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. ما هم خوشحالیم. علی میخواست بره گریمش رو پاک کنه، من گفتم نه بیا همینجوری بیا، چون از تئاتر اومده برای نمایش فیلمشون و همینطوری مجبور شده دست نخورده باشه. بدونید که چقدر زحمت میکشن. خب از مردن در آب مطهر برای ما بگید. اول از همه زبان چرا کردی؟ زبان این لحظه خیلی همه تمرینامون همراه همدیگه بود و یه معلمی داشتیم اول که بعد عوض شدن، یه کسی دیگه اومدن، همه جمله رو میگفتن، ما یا مینوشتیم یا صدا ضبط میکردیم که بعد گوش بدیم و بعدم که برای خود آقای محمودی انجام میدادیم که تایید کنن که بگن خوبه یا نه. ولی فکر میکنم حدود دو هفته زمان گرفت از همون. دو هفته خوبه کم بوده؟ دو هفته ولی مثلا من 8 ساعت من دو سه جا توی فیلم قاطی کردم که تو بالاخره تو ستاره یا سارایی، به خاطر اینکه علی کسرا دیگه قاطی میشد برام، حتی از بغلین پرسیدن که سارا میگفتن ستاره میگفت همون که چی شد اینکه سارا بود که این که ستاره شد حالا که قاطی میکردم. والا واقعیتش من یکم دیرتر از بقیه بچه ها اضافه شدم به پروژه، یعنی من یه زمان حدودا 10 روزه داشتم برای اینکه خودمو برسونم و خب فیلم خیلی جاهاش با دیالوگ پیش میره، در نتیجه خیلی مهم بود که خیلی درست ادا شه. فکر کنم مثلا روزی 7 ساعت ما تمرین میکردیم با مشاور لهجه‌مون، رو فیلمنامه آکسان گذاری میکردیم، بعد میگفتیم که ایشون دیالوگا رو بگن، بعد ما ضبط میکردیم و گوش میدادیم دائما که ملکه ذهن شه. ولی واقعا کار ساده‌ای نبود، یعنی اصلا از اون چی از اون حرف نیست که بشه آدم بگفت ساده بود و ازش گذاشتیم، نه ابدا ساده نبود، مخصوصا به دلیل اینکه ما به حال به خاطر جایی که داریم زندگی میکنیم ممکنه که ما خیلی آدم مثلا ترک ممکنه زیاد دور و برمون ببینیم یا کرد و بدونیم که چه جوری حرف میزنن، ولی خب افغان با این که خیلی هستن در ایران و ما خیلی روزانه میبینیمشون، اما خیلی دیتیلای زیادی داره زبانشون، توی آکسان گذاریاشون، توی نحوه ادای بعضی کلماتشون و خب زمان بر بود. ولی بزرگترین حسنش که من فکر میکنم خروجیش هم قابل قبول بوده اینه که کارگردان ما به این زبان اشراف کامل داشت، یعنی این خیلی کمک کننده. حالا بذار متین هم بگه بعد من ببینین فرمایش همه دوستان درسته، فقط این که من میگم من همیشه اعتقادم اینه اگه شما بخوای به یک زبان دیگه دیالوگ بگی فکر میکنم خیلی آسون تر از این باشه که شما بخواید به زبان خودتون ولی با یک لهجه دیگه صحبت بکنید، چون نزدیک به همه و شبیه همه، هیچ تفاوتی با هم نداره، فقط یه سری چیزا بهش اضافه میشه و یعنی زبان خودت فقط باید یه جور دیگه بیانش بکنی. خب درست گفتن ایشون، ما 14 روز تمرین کردیم ولی خب توقف نداشت، یعنی به خاطر اینکه ما یک نعمتی داشتیم مثلا آقای محمودی خودشون بلد بودن اینا سر صحنه، حتی به مشکل می‌خوردیم می‌رفتیم ازشون می‌پرسیدیم. گاهی بود که مثلا من یک جمله رو هزاران بار تکرار کرده بودم و هزاران بار تمرین کرده بودم ولی توی آنه باید از یادم میرفت، ولی خب این وجود داشت که آقای محمودی اونجا حضور داشتن، ازشون میپرسیدیم، ازشون کمک میگرفتیم و حتی اگرم ایشون نبودن به خاطر صداهایی که قدیم ضبط کرده بودیم دونه بدونه دیالوگا رو از اول فیلمنامه تا آخر به اونا بسنده میکردیم، اونا رو گوش میدادیم و دوباره واسمون مرور میشد. ببین خود بازی کردن که خب یه تمرکزی میخواد و کار سختیه، ولی وقتی قرار است که این بازی با یک زبان دیگری باشه من فکر کنم که اینقدر حواس اون زبان میگیره که ممکن از بازی کردن آدم غافل بشه، یعنی شما یه بخش تمرکزتون میره به اینکه کلمات و جملات رو درست ادا بکنید، ممکن راه رفتن عادیش هم آدم یادش بره تو این قضیه، در نهایت کار بازیگر رو سخت‌تر میکنه که بخواد با گویشی که واقعا من باور بکنم، حالا من باور بکنم نیستا، اگر این فیلم رو بردن در افغانستان افغانیا نگن که نه بابا اینا که افغان نیستن، چون من فکر می‌کنم شما افغانی بودین، اما لزوماً در اونجا اینجوری نیست، خیلی کارو سخت می‌کنه. البته تو حرفای تو من فهمیدم که آقای محمودی یه وقتی سر صحنه نبوده. نه من صحبتم این نیست. ببینین وقتی ایشون از قبلش برای ما تمرین می‌ذاره
خب دیگه یک جا اعتماد میکنه دیگه. خب کارگردانی که فقط این نیستش که بیاد بشینن کنار بازیگرا بگن که چی بگو چی نگو، ایشون خودشون هم خب مشغله های دیگه ای دارن، ولی بعضی وقت که نبودن هم مثلا سرگرم چیز دیگه ای بودن، بالاخره چیدمان دوربین کجا قرار بگیره، سر صحنه بودن، سر صحنه بودن، پیش ما نبودن. ما مثلا من خودم میرفتم صدا رو گوش میدادم. برادران محمودی این کارو زیاد میکنن که یکشون هست اون یکی رفته بعد جا به جا میشن. نه نه، واقعیت این اتفاق سر صحنه ما نیفتاد، یعنی آقای محمودی، آقای نوید محمودی از اول بودن تا آخر، ولی من منظورم این بود که ایشون مثلا درگیر کار دیگه ای بودن و من وقتی میدیدم این جوریه به خاطر اینکه مزاحم ایشونم نشم میرفتم صدا رو گوش میکردم و بعضی اوقات حتی اگه به صداها هم شک داشتم دیگه مجبور بودم بپرسم ازشون. به خصوص این قضیه توی چند تا سکانس عاطفی خیلی حساس‌تر میشه. یه سکانس خیلی عاطفی شما دارین که یک جور اعتراف میکنی که رفتی اونجا و یک چیزی رو پذیرفتی که نتونستی باش کنار بیای، هم باید اون حسه در بیاد. یه سکانس هم علی داره که باز همین جوره که خیلی فضا عاطفی میشه. من همش منتظر بودم اینجا هاست که آدم ممکنه لهجه رو، چون دیگه حسه داره جور دیگری میره و اون زبان هم که نمیشه به لهجه است میخوره. این بخش از دوستان و برادران افغانی ما زبانشون با ما خیلی فرق نمیکنه، لهجهشون با ما فرق میکنه. اینجاها فکر کنم خیلی کارتون سخت بوده. آره. همون سکانس رو چند بار گرفتیم اون سکانس رو؟ کام سه بار، درست میگم؟ خیلی خوب بوده. میگم زیاد نبود. زیاد نگرفت. خیلی خب روی جمله ها من قبلا تمرین کرده بودم و بنابراین یعنی یه بخشش واقعا توی تمرین اتفاق افتاده بود. بنابراین اینقدر ملکه ذهنم شده بود که دیگه توی اون لحظه خیلی به این چیزا فکر نمی کردم، یعنی فقط به اینکه بشه که اون صحنه رو درست اجرا کنم فکر می کردم و فکر می کنم که اتفاق افتاد. آره نه، اون سکانس خیلی احساسی خوبی بود، اون سکانس علم. ببین یه حالا غیر از موجه لهجه دوست دارم میدم برام بگین. به حال شما دارید سه تا جوانی رو بازی میکنید که ایرانی نیستن. ما فقط بحث زبان نداریم، یک سری اختلاف فرهنگی هم هر چقدر نزدیک باشه وجود داره توی نگاه کردن به هم دیگه. توی درسته که برادران محمودی خب اون فرهنگ رو میشناسن و اجرا میکنن، اما خیلی وقتا یه ظرافتایی که ممکنه از دست اونام در بره. بل. و من بگم نه، این حرکتی که علی کرد ماره یه ایرانیه، این حرکتی که متین کرد ماره یه ایرانیه، ماره اون نیست. اینجاها چی؟ یعنی جایی که خیلی چیزای فرهنگی آدم. ما خیلی راجع به این با نوید گپ می‌زدیم توی تایم پیش تولید و وقتی که داشتیم فیلمنامه می‌خوندیم و اینکه اصولا یه سری چیزا رو ما ممکن بود نپذیریم ولی توی فیلمنامه بود و باید میپذیرفتیم و نوید برای ما تحلیل میورد و میگفت که چرا نپذیریم اونجا. بخاطر دقیقاً به خاطر همین تفاوت فرهنگی که شما داری میگین، میگفتم من ممکنه با خواهرم چنین برخوردی بکنم توی همچین لحظه، ولی نوید میگفت که نه اتفاقاً ابداً این شکلی نیست. ولی اتفاقی که افتاد که به نظر من جذابم شده توی شخصیت پردازی و نوع بازیامون با هم دیگه، مخصوصا من و ندا که خواهر و برادریم، این بود که ما دنبال یه حد وسط بودیم بین اتفاقا این فرهنگ و اون فرهنگ. یه مقدار تلطیفش کردیم هر دو تا فضا رو، یعنی نه خیلی ایرانی باشه نه خیلی افغانستانی باشه. به خصوص مثلا یکی دو تا سکانس که من و ندا با هم دیگه حرف می‌زدیم، من میگفتم که من خیلی دوست دارم مثلا بیشتر نزدیک این خواهرشم بیشتر باهاش احساس نزدیک کنم حداقل در کلام، و نوید میگفت نه خیلی سعی کنیم حد وسط رو پیدا کنیم توی این مقص. و آره این یکی از گپامون بود. آره یعنی نه فقط تو این، تو خیلی چیزای دیگه، این تو حجاب و حیا و گپ افغانی بود. بعد یکی از سوالای خودم مثلا این بودش که این چرا این دختر همیشه در حال کاره، یعنی همیشه داره یه کار خونه انجام میده، همش میگه چشم، اصلا هیچ جای مخالفتی نمیکنه. ولی خب بعد مثلا برام توضیح میدادن که توی این مدل از خانواده یا توی این مدلی فرهنگی که این خانواده دارن این طبیعیه، یعنی خواهر هیچ وقت به برادرش نمیگه نه من این کارو نمیکنم، یا خیلی باهاش راحت راجع به نامزدش صحبت نمیکنه. و حتی این نگاهی که میگینم خب مثلا بهش فکر میکردیم هر کدوممون یه جوری، من مثلا همیشه فکر میکردم که یکم بعد از پایین به بالا نگاه کنم، شاید ایرانیزه‌تر کردیم. یعنی من خود من شخصا به خاطر اینکه کاراکتری که من بازی میکنم 6 ساله که ایرانه، ما حتی من حتی توی لهجه‌م هم سعی کردم اینو رعایتش کنم که من یه خود تغییر دقیقاً یه مقدار فارسی اومده توش و اصلا با آدمایی که دارن ایرانی حرف میزنن هم سعی میکنه که اصلا ایرانی حرف بزنه.
ببین حتی ما توی یکی از سکانس ها که من قرار بود با ندا دیالوگ بگم، من اصلا برنامه‌ریزی کرده بودم که بیام و نگاه کنم بهش و خیلی صاف تو چشاش نگاه کنم اون دیالوگ بگم، ولی آقای محمودی گفت نه اصلا پسر غریبه میاد اصلا نباید نگاهش بکنه، یعنی من باید روبروش نگاه کنه یه جوری که فقط بگه و اون بشنوه، که حتی شما نگاه بکنین حتی ندا من رو زیاد نگاه نمیکنه، یعنی پسر غریبه فاصلش رو باید رعایت بکنه با کسی که تو خونه است. کاملا علی رو میدونم. امسال دو تا فیلم دیگه هم داری، یکی توی فیلم شنای پروانه بودی، دومیش اینو شنای پروانه، اینو شنای پروانه بودی، شما هم توی فیلم دشمنان فکر کنم حضور داشتین. متین تو همین یه فیلم من هم یه دونه همین یه فیلم رو داری. کدوم تجربه جذاب تری برات بود، دشمنان با خانم اسمشون از ذهنم پرید افشار یا این کار؟ کدوم تجربه جدید تری برات بود؟ جدید تر خب متفاوت بودن اینجا، خب خیلی ما زمان زیادی داشتیم برای که تمرین اشاره نکن اینجا از خودت هم می‌گفتم شنای پروانه برای تجربه جذاب تری بود. اینجا خب خیلی زمان زیادی داشتیم برای تمرین، برای اینکه به همدیگه نزدیک بشیم. من اونجا خیلی لحظه آخری اضافه شدم به گروه، یعنی اصلا شروع شده بود فیلم، من سفر بودم، بهم زنگ زدن که گفتن بیا، من رسیدم تست گیریم، مثلا دو روز بعد شروع شد همه چیز. خیلی این زمانی که بتونم با اون نقش ارتباط بگیرم نداشتم، یا حداقل کمتر داشتم، ولی خب خیلی متفاوت بودن دیگه. اون آره، دقیقاً یه دختریه که هیچ وقت چشم نمیگه. اون دقیقاً اونجا یه نقش خیلی متضاده با این. علی تو چی توی شنای پروانه برات جذاب تر بود؟ میدونم اینجا نقش اصلی هستی، اونجا یه سکانسه، ولی اونجا یه سکانس خیلی جذابیه. بله خیلی، من واقعا از اون سالایی که میگم خدا بغلم کرد، هر دو فیلمی که بازی کردم رو خیلی دوست دارم، هم خود فیلم‌ها رو و نگاهی که دارن و هم کاراکترهایی که بازی کردم. من و نوید و جمشید محمودی فکر کنم از 6 یا 7 سال پیش هم دیگر رو میشناسیم، سر یک پروژه ما قرار بود با هم دیگه کار کنیم، بارها و بارها هم گپ زدیم و نشد اون موقع، و من خیلی تو این سال دوست داشتم که با نوید و جمشید کار کنم، تا اینکه خیلی هم یهویی شد اصلا حضور من تو این فیلم، که نوید یه روز به من زنگ زد راجع بهش گپ زد. واقعیتش این که هر دو تا فیلم من خیلی دوست دارم، هر دو تا کاراکترام هم همینطور، به دلیل اینکه این از اون چیزایی که میتونم راحت بگمش که جهانی با من فاصله دارن هر دو کاراکتر، یعنی هیچ مابعضای شخصی در طول زندگی خودم نداشتم که بخوام بهش رجوع کنم برای بازی کردن این دو تا. در نتیجه کارو سخت‌تر می‌کرد و اصولاً خب کار سخت‌تر برای بازیگر جذابه، هم توی شنای پروانه که من ابداً هیچ آشنایی نداشتم به اون فضا و خب خیلی کاراکتری بود که میتونست تیپیکال اجرا بشه، ولی ما تمام سعیمونو کردیم که اینطور نشه، اونم به خاطر شناخت محمد کار بود خیلی از اون دست سر دادم. و با هم اینور که مدل جوان افغانی که داریم نشون میدیم چقدر آپدیت شده و به روز شده است، برای همین جفت نقشه خیلی برای من نقشه جذابه، هر دور خیلی دوست دارم. این به من گفت بگو اینجا بگونه خودش زیرکانه جواب داد. نکته ای هست که دوست داشته باشید بگید راجع به این فیلمتون با من حرف آخر؟ با من حرف آخر نکته خاصی که خب بها خیلی برای من جذاب بودش این همکاری، هم با بچه هایی که با هم دیگه بازی داشتیم و هم با آقای محمودی و کل گروهمون، برای اینکه خیلی فضای بی‌تنش و بی‌حاشیه‌ای داشتیم و هدف هممون یه چیز بود، اونم این بودش که بتونیم این مسئولیت رو به درستی انجام بدیم، حالا که داریم یه نقشایی بازی می‌کنیم که از خودمون خیلی فاصله داره، و امیدوارم که این اتفاق افتاده باشه انشالله. واقعیتش این که بخوام به خصوص راجع به مردن در رابطه مطهر بگم، من دلیل این که خیلی برام فیلم دوست داشتنیه اینه که قصه ای که داره تعریف میکنه داره در ایران روایت میشه، اما به نظرم از اون دست قصه هاییه که میتونه هر جای جهان تعریف بشه و خیلی نگاهی که فیلم داره نگاه انسانیه، فراتر از هر مرز جغرافی و هر مرز بندی که ما این روزا خیلی داریم اصولا ازش رنج میبریم، جغرافیا که چقدر میتونه تأثیر بذاره. به همین دلیل امیدوارم که، میدونم خیلی مخاطب این فیلم مخاطبانشون یه مقداری برخلاف جریان اصلی سینمای ماست، اما امیدوارم اونجور که باید شاید دیده بشه، چون واقعا فیلمی بود که با دل ساخته شد،
واقعا امیدوارم کسایی که میبینن هر چقدر محدود به دلشون بشینه، چون از اون کارهایی که ما خیلی خودمون حالمون باش خوبه. اسدیان من یه آرزو دارم در مورد این قضیه. ما این مدت کوتاهی رو با هم دیگه طعم این جور زندگی کردن مهاجرا، این آدمایی که میان و توی کشور خودشون نیستن رو چشیدیم. من آرزو دارم که در همه جای دنیا، در همه جای دنیا، نه صرفا فقط افغان‌ها، در همه جای دنیا هیچ کس به خاطر حالا دلش یا دلخواه، چه اجبار چه شرایط زندگیش، مجبور به ترک وطنش نشه و مجبور نشه که بره. چون ترک کردن وطن این میمونه که شما قید خونه رو بزنی برای همیشه بری، ولی هیچ کجا خونه خدا آدم نمیشه. خیلی آرزوی قشنگی داری، ولی متاسفانه تاریخ بشر از ابتدا با مهاجرت همراه بوده. مهاجرت به دلیل بلایای طبیعی، مهاجرت به دلیل خشکسالی، مهاجرت به دلیل شغل، مهاجرت به دلیل هجوم اقوام بیگانه. متاسفانه همیشه این رو داشتیم. امیدوارم یه روز این آرزویی که تو داری به حقیقت بپیونده و واقعا آدم ها بتونن در جایی که دوست دارن، که بهش تعلق دارن، زندگی بکنن. ممنون ازتون. ساعت 12 شب هم گذشته، دیر وقته. تئاتر رو، نمایش فیلم و اینا، با همه خستگی اومدید، ازتون سپاسگزارم و هم برای فیلمتون هم برای تک تک شما آرزوی موفقیت. مرسی. من یه چیزی راجع به دشمنان بگم. توی تلاش شد که احساس کنم از اون نقشم خوب دفاع نکردم. راستش این تفاوت این دوتا نقش و اینکه توی فاصله زمانی خیلی کم به من پیشنهاد شدن برام جالب بود، برای اینکه بتونم طوری بازیشون کنم که به هر دوتا نقش بشه حق داد، با اینکه هر دوتاشون از من خیلی دورن، یعنی نه من این آدمم نه اون، و از جهات دیگه. امیدوارم که این اتفاق افتاده باشه و اون فیلم هم خوب دیده بشه در کنار این فیلم. اون فیلم هم فکر میکنم که مخاطب خودش رو، چون به فیلم خاصیست، مخاطب خودش رو داره و امیدوارم که اون مخاطب برش شرایطی فراهم بشه که بتونه فیلم رو خوب ببینه. به حال ممنونم ازتون. شب خوبی داشته باشید.